و در صحیح مسلم از حدیث سلمه رضی الله عنها، اینا همه در شرح این کلمه تعزیه است. اگر مؤمن، مسلمان، برادران عزیز، هر یکی شما در این دنیا درد و بلاها و مصیبتها و فلاکتها و آفتها را چشیدید، اگر شما این معناها را فهمید، این یک نوع دوا هست، یک نوع تسلی و دلبرداری برای شما هست. این حدیث سلمه را خوب با دقت گوش اندازید. حضرت سلمه میگوید که سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، من شنیدم جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم را میگفتند: ما من مسلم تصیبه مصیبت فیقول ما امره الله. کدام مسلمانی که بر سرش مصیبت آید، بلا آید، کدام نوعی بلا نباشد، حالی میبیاد بلا چی است بیان میکنیم. بر سر مسلمان اگر بلا آید، مصیبت آید، ناخوشی آید و هر چیزی که الله به ما امر کردن است گفتنش را، آن را اگر گوید، یعنی انا لله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منها گوید. ما از آن الله هستیم و ما به سوی الله بر میگردیم، باز میگردیم. پروردگارا ای الله، در این مصیبتم برای من ثواب عظیم ده و بر عوض این چیزی که گرفتی عوض نیکتر ده، بهتر چیزی ده. پروردگار این چیزی که از من گرفتی، به جایش، به عوضش از این بهتر را عوض گردان. این رو من از پیامبر صلی الله علیه و سلم شنیده بودم. میگم و پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که کدام مسلمان اگر همین دعا را گوید، الا اجره الله تعالی، مگرم الله تعالی اجر میدهد برای این مصیبتش، و اخلف الله له خیرا منه، از این چیزی که از دست داد، از این دیده الله تعالی چیزی بهتر، عوضی بهتر میدهد. این وعده پیغمبر است صلی الله علیه و سلم. حدیث در صحیح مسلم است، یعنی صحیح است. یعنی شما اگر بعد مصیبت در حال انا همین کلمه را گوید، هم اجر عظیم میگیرید و هم الله تعالی به آن چیزی که از شما گرفت از این بهترش را عوض میدهد. در این حالت شما ضرر نمیبینید، ثواب عظیم میگیرید و آن چیزی که الله تعالی گرفت چیزی از آن بهترش را میدهد. تلفن کهنتان را گرفت، تلفنی نوی قیمت تر میده. ماشینی کهنتان را گرفت، ماشینی نوتری قیمت تر میده. چی جای غمگینیش است؟ لیکن حضرت سلمه این حدیث را شنیده بود از پیامبر صلی الله علیه و سلم، لیکن گفت که فلما مات ابو سلمه، وقتی که شوهرم ابو سلمه مرد. ابو سلمه یعنی پدری سلمه، سلمه مادری سلمه، یعنی به نام فرزندانشان کنیه گرفته بودن. وقتی که ابو سلمه مرد، ابو سلمه شوهرش، یک شخصیتی که یک عمر بلندی و پستی حیات را یک جای دیده می آمد، دوستش بود، شوهرش بود، پدری فرزندش بود، واقعا این براش مصیبت بود. میگوید فلما مات ابو سلمه قلت ای المسلمین خیر من ابی سلمه، کدام مسلمان ها از ابو سلمه بهتر است؟ چون که در این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که کسی که اگر این دعا را گوید الله تعالی بر عوض مصیبتش از وی بهتر را میدهد. و من باشم گفتم که ای المسلمین خیر من ابی سلمه، کدام مسلمان ها از ابو سلمه بهتر است؟ اول بیت هاجر الی رسول الله صلی الله علیه و سلم، اولین عائله که در راه الله تعالی به سوی رسول الله صلی الله علیه و سلم هجرت کرده است، این عائله ابو سلمه است. اول به حبشه، سپس به مدینه منوره. لیکن حضرت سلمه میگوید که ثم انی قلتها، لیکن من این دعا را گفتم. اول یک مرتبه به ذهنم این سوال آمد، لیکن این دعا را الله امر کرده است، پیغمبر صلی الله علیه و سلم امر کردند و وعده نیک دادند. ثم انی قلتها، سپس من این دعا را گفتم. فاخلف الله لی رسول الله صلی الله علیه و سلم، دیر نگذشته الله سبحانه و تعالی برای من
جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم را خلف داد، عوض داد. بعد اینکه عدهش برآمد، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم ارسل الی رسول الله صلی الله علیه و سلم حاطب ابن ابی بلتعه یخطبنی، و نزد من حاطب ابن ابی بلتعه را فرستادند تا اینکه مرا خواستگاری کند. نماینده از جانب رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد تا اینکه ام سلمه را به جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم خواستگاری نماید. ببینید الله تعالی بر عوض ابو سلمه رسول الله صلی الله علیه و سلم را نصیبش گردانید و همسری پیغمبر صلی الله علیه و سلم گشت. و الله تعالی در سوره احزاب میگوید و ازواجه امهاتهم، همسران پیغمبر صلی الله علیه و سلم مادران مؤمنان است. در این دنیا و در آخرت در جنت الفردوس همراهی جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم است. به عوض این کلمه ای که گفت، در ابتدا در نظرش مصیبت بود، ولی بالاخره همسری جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم، همسری رسول الله، ببینید نسبش به آسمان میچسبد، همسری رسول الله، همسری پیغمبری الله، چه شرف است. من کل شیء اذا ضیعته عوض وليس من الله ان ضیعته عوض، هر چیزی که گم کردی عوض دارد، لیکن اگر الله تعالی را گم کنی عوض ندارد. چیزی نمیتواند جای الله تعالی را گیرد. و در یک حدیث که ابن ماجه رحمت الله علیه در سننشان و این چون دیگر محدث ها مانند طبرانی در الاوسط و بزار و علما محدث ها در کتاباشون آوردن، سندش مقاله دارد ولی معناش درست است. در این حدیث آمده است که من اصیب بمصیبت فذکر مصیبته، کسی که به یک مصیبت گرفتار شود، به سرش یک بلا یا درد آمد، بعدی چند سال، 1 سال، 5 سال، 10 سال، 20 سال گذشتن، با آن مصیبتش به خاطر آورد، چون که درد آن مصیبت گاه باقی میماند، گاه به خاطرش که آورد یک چیزی رو میبیند و مصیبتش به خاطرش میآید. فاحدث استرجاع، بعد اینکه مصیبتی کهنه به خاطر آمد بازگشته استرجاعی نو گفت، یعنی انا لله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منها، دعای مصیبت را گفت. و این تقادم عهدها، اگرچه که عهدش به مصیبتش قدیم است، یعنی خیلی گذشته است به مصیبتش، کتب الله له من الاجر مثله یوم اصیب، عیناً ثوابی که روزی مصیبت گرفته بود الله تعالی همان ثواب را وقتی که این دعا را که گفت باز میدهد. واقعا این به صفت کرم الله سبحانه و تعالی مناسب است.